به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. نقشه رو که ملاحظه می‌کنید مربوط هست به پنل ارنجمنت یک پست برق GIS از نوع ایندور. در جلسه قبلی که همین الان لینکش گوشه سمت راست تصویر هست، قسمت سمت راست رو به صورت کامل تشریح کردم. توی این جلسه می‌خوایم قسمت سمت چپ رو تشریح بکنیم. لینک پلیلیست این دوره رو هم الان گوشه سمت راست تصویر میذارم و همین که توی دیسکریپشن و پایین این ویدیو توی بخش توضیحات اون لینک رو قرار میدم. توصیه میکنم جلسات قبلی رو حتما ببینید و بعد برید سراغ این جلسه. نکات بسیار مهمی رو در جلسه قبلی راجع به نحوه چیدمان تابلوها توی ساختمان کنترل عرض کردم، ولی در یک پست خصوصا GIS از نوع ایندور برای ما نحوه ورود کابل ها و چیدمان و توالی فازها و همچنین تابلوهای لوکال کنترل یا تابلوهای حفاظتی و یا تابلوهای کنترلی بسیار مهم هست که توی این نقشه تمام این موارد مشخص هست. وقتی که پست ایندور میخوایم احداث بکنیم، لازم هست که یک ساختمانی برای اون بیایم و نصب بکنیم. خب ابعادش بنابر تعداد بی‌هایی که هست و فضاهای ورودی و خروجی احیانا بخوایم تجهیزی نگهداری کنیم در حالا ابتدای GIS روم یا انتهای GIS روم، این مسئله بسیار مهم هست که طول رو به ما میده و عرض هم بنابر اون عرض خود بی‌ها به علاوه اوپنینگ ها، تابلوهایی که نصب میشه، در حقیقت طول و عرض این ساختمان رو به ما میده. این تجهیزات بنابر آرایشی که سازنده به ما ارائه میکنه میتونه ارتفاع ساختمان رو هم برای ما مشخص کنه. غالبا این پست های ایندور یک کبل گالری دارن که گالری کابل در زیر GIS روم هست. اگر اینجا دقت بفرمایید پلکانی مشخص شده و به سمت جنوب و شمال جهت پلکان هست و شما رو هدایت میکنه به کبل گالری. در این قسمت کبل باکس های GIS رو مشاهده میفرمایید که توالی فازها رو هم روش مشخص کرده. از سمت راست فاز A، B و C یا حالا R، S و T mشخص شدن و تمام بی‌ها توی این GIS روم و توی این نقشه مشخص هست. این نقشه اولین بیش از سمت چپ شماره گذاری شده، بی 301 C نشانه 400 کیلوولت هست، بی 302 303 304 بی 305 و به همین ترتیب تا بی 311. اگر دقت بکنید توی جلسه قبلی عرض کردم این قسمتی که هاشور خورده به معنای فیوچر اسکوپی هست که برای این پروژه در نظر گرفته شده و تابلوهای این بی نصب نمیشن توی این مرحله و در تعهد فرزن این پیمانکار حالا نیست و صرفاً بی خود GIS نصب شده و تابلوهای کنترل محلی و حفاظتی و کنترلیش هم نصب نشدن و به صورت اسپیر فقط اوپنینگ هاش اینجا اومده احداث شده. پس عملا ما 10 تا بی داریم که حالا اینکامینگ ها و آوتگوینگ ها و کوپلر ها توش مشخص هست. چیزی که اینجا ما میتونیم بهش دقت بکنیم و مهم هست این هست که جانمایی و پنل ارنجمنت GIS روم رو به ما داده این نقشه. جانمایی که در نظر گرفته شده نزدیکترین تابلوها به خود GIS تابلوهای لوکال کنترل هستند. این تابلوها معمولاً برای این هست که در زمانی که نصب، تست و پری کامیشنینگ و قبل از راه اندازی و راه اندازی انجام میشه یا در زمانی که نفرات تست میخوان تست های دوره‌ای رو انجام بدن، از این تابلو میتونن استفاده بکنن. تابلوهای در حقیقت قطع و وصل کردن
کلید و دیسکانکتورها رو ما میتونیم از طریق این تابلوها انجام بدیم و در پشت اینها هم تابلوهای حفاظتی، تابلوی کنترلی W، تابلوی کنترلی هست. حالا یک بیش رو من توضیح بدم. دو تا تابلوی حفاظتی داره، چون که حفاظت‌های زیادی، هم حفاظت‌های مین توی این تابلوی R14 هست و حفاظت‌های بکاپ یا به عبارتی ساب 1 و ساب 2 هم به اینها گفته میشه. R14 و R15 مربوط به فیدر 301 هستند. C هم که حرف اوله 400 کیلووولت بود. حرف W هم نشانگر تابلوی کنترلی هست و در این قسمت اگر دقت بفرمایید تمام این علائم هم تعریف شدن توی لجند. حرف W مربوط است به تابلوهای کنترلی و R مربوط است به تابلوهای حفاظتی و LCC Local Control Cabinet یا تابلوی کنترل محلی به عبارتی که شما فقط میتونید توی محل فرمان قطع و وصل به موتور و مکانیزم های کلیدها و دیسکانکتورها بدید از طریق اینها. R17 هم که توی نقشه مشخص شده برای باس کوپلر هست و باسبار و V هم تابلوهای اینترفیس هستن. اینجا یک تابلوی که در حقیقت داشتیم برای تابلوهای اینترفیس هست. بقیه بیها هم به همین ترتیب. پس شما وقتی که فرض کنید که میخواید یک پست رو احداث بکنید توی GIS روم نباید فراموش کنید یک اوپنینگی که در نظر میگیرید و جانمایی و جهت نصب خود GIS باید رفرنسش اوپنینگ ها باشه. به عنوان مثال شما وقتی این ساختمون رو دارید طراحی میکنید یا حالا نفرات سیویل برای شما طراحی کردن، به دلیل اینکه نفرات سیویل شاید دید الکتریکی نداشته باشن، حتما باید دقت بکنید که اوپنینگ ها حتما در راستای کیبل باکس باشن. نکته دیگه ای که اینجا میشه بهش اشاره کرد، ضمن اینکه اینجا باسبارها رو فقط نشون داده، دیگه بقیه مسیرها رو نشون نداده و به صورت یه سری دایره اینجا اینا رو مشخص کرده. ولی چیزی که مشخص هست باسبار 1 و باسبار 2 رو مشخص کرده. روی باسبار 1 شما یه دونه CVT اینجا دارید، در اینجا یه دونه CVT دارید روی فاز B نصب شده، البته توی این نقشه مشخص نکرده، و یه دونه CVT هم روی این مشخص شده و نصب میشه و روی فاز B هست که توی این شماتیک ملاحظه میفرمایید. در بعضی جاها توی پست های 132 کیلوولت به بالا بحثی به نام پارشل دیسچارج بسیار برای ما مهم هست که مفصلا این رو توی استاندارد IEC 62271 پارت 203 به صورت مشروع اومده و توضیح داده. در اینجا اگر دقت بکنید یه سری کانکتورها اینجا وجود داره که با نام PDC مشخص کرده. تمام اینها کانکتورهایی هست که شما میتونید از طریق این کانکتورها بیاد و بعداً تست PD انجام بدید. حرف اول partial discharge connection یا کانکتور هست که به عبارتی اینها معمولاً از نوع آنتن‌های UHF هستند که البته مدل‌های مختلفی هم هست، لزوماً به صورت اون آنتن UHFی که من عرض کردم هم میتونه نباشه و مدل‌های مختلفی داره. چنانچه شما خواستید یک پستی رو تست بکنید و این کانکتورها رو در نظر نگرفته بود توی GIS روم، میتونید از نوع اکسترنالش استفاده بکنید. ولی چیزی که الان توی این نقشه مشخص کرده، روی این پست به صورت اینترنال کانکتورهای مربوط به PD وجود دارن و توی تست هایپات ما از اینها بسیار میتونیم استفاده بکنیم و به دستگاه PD measurement میایم و اینها رو وصل میکنیم و قسمت های مختلف این رو با ولتاژ تزریقی که حالا بحث مفصلی داره، بحث هایپات، میایم و تست میکنیم و احیانا اگر
دیسچارجی اتفاق بیفته و یک پارتیکلی داخل این محفظه های GIS باشه، به راحتی ما میتونیم محل اون پارتیکل رو پیدا بکنیم. البته پارتیکل ممکنه گذرا باشه و در اثر همون آرکی که زده میشه و فلشی که زده میشه همون ابتدا از بین بره، ولی غالباً پیش میاد که براده آهن حتی داخل این محفظه ها جا مونده و ما با استفاده از تست هایپات میتونیم و این آنتن ها میتونیم به راحتی محل دیسچارج رو پیدا بکنیم که یک محدوده داره که میزان کلونش هم توی استانداردی که عرض کردم مشخص شده. بس رو ادامه میدیم مربوط به پنل ارنجمنتشون هست. یه سری وقتی که ساختمان رو شما اومدید و بررسی کردید، حتما باید اینجا برای اینها ترانچه های لازم رو بیایید و احداث بکنید و ارتباط این ساختمان GIS روم و این LCC تابلوهای کنترلی و حفاظتی با اون LVDC و LVAC روم بسیار مهم هست و این ارتباطات رو در زمان نصب باید حتما شما در نظر داشته باشید. یک نکته دیگه ای که اینجا بعد نیست عرض بکنم مربوط هست به ویتی ها. این ویتی ها غالباً توی سطوح ولتاژ MV به بالاتر ما میایم روی ویتی ها یک تجهیزی رو نصب میکنیم به دلیل اینکه خصوصا اگر پست از نوع GIS باشه به خاطر حفاظت از ویتی ها یه تجهیزی روی اون نصب میکنیم به نام Ferro Resonance Damping Device یا FDD که میاد در زمانی که حالت فرو رزونانس میخواد رخ بده از اون ناحیه غیر خطی که منحنیه، اگر منحنی خود ویتی رو و اون نقطه زانویی رو به خاطر داشته باشید، ما نباید شرایط کاری یک پست رو اجازه بدیم وارد اون ناحیه غیر خطی بشه. به خاطر همین میان و یک تجهیزی با نام FDD که برای دمپ کردن و میرا کردن اضافه ولتاژ های ناشی از فرو رزونانس هست روی این نصب میکنن و یک باکس جداگونه داره چنانچه دیدید. یه نکته خیلی مهم دیگه هم که دوست دارم عرض بکنم خدمتتون جهت اطلاعات بیشتر این هست که معمولا ویتی ها رو در آخرین مرحله از نصب ما میایم نصب میکنیم، یعنی بعد از تست هایپاد، به دلیل اینکه خود ویتی روی نیم پلیتش اگر نگاه کنید حداکثر ولتاژی رو که ذکر کرده معمولاً پایین‌تر از ولتاژ تست هایپاد هست و خود سازنده غالباً میگه که اینها رو در زمان تست هایپاد باید حتما جدا کنید. این رو دقت داشته باشید. و مسئله دیگه ای که توی تست هایپاد خود این میتونه به وجود بیاره، چون تست هایپاد یک تست های ولتیج هست، ممکن هست خودش باعث ایجاد فرو رزونانس بشه و خود ویتی آسیب ببینه. دقت بکنید اون دیوایسی که برای فرو رزونانس من عرض کردم برای حالت نرمال هست، یعنی برای 400 کیلوولت سه‌فاز AC متعادل هست، نه اینکه یک تست هایپاد حالا از نوع DC حالا یا AC شما بیاید بهش برید به صورت تک فاز و این میتونه خطرساز باشه و ویتی به راحتی آسیب میبینه. پس ویتی ها رو در آخرین مرحله ما معمولا میایم و نصب میکنیم. نکته خاص دیگه توی این نقشه نیست، ولی نقشه های دیگر رو هم مربوط به یک پست 132 هست از نوع GIS ایندور، اونها رو هم خدمتون نشون میدم. این نقشه یک پست 132 کیلوولت هست. دقت بفرمایید که این GIS روم این پست هست که تابلوها رو توش مشخص نکرده. تابلوها رو توی نقشه کناری بود که
جلوتر خدمت شما حتما توضیح میدم. فقط نکته‌ای که اینجا میخوام عرض بکنم این هست که توی این نقشه شما چند تا نکته رو مشاهده میفرمایید. مسئله اول مربوط هست به نوع آرایش باسبار این پست که مشاهده میکنید اینجا باس اصلی رو مشخص کرده، مین باس، و در پایین هم ترانسفر باس هست. اگر خاطرتون باشه توی جلسات قبلی عرض کردم که اگر یک باسبار هیچ دیوایسی مثل دیسکانکتور یا کلید سر راهش نباشه و به عبارتی یه تیکه باشه بجز این بریرهایی که حالا نصب میشه، ما بهش میگیم دوتا باسش به اون شکل باشه از نوع مین هست یا دبل باس بار هست. ولی اینجا چیزی که شما دارید مشاهده میکنید ابتداعاً توی باس اصلی یه CVT مشخص هست و بعد از اون باز تقریبا میشه گفت یه تیکه است به جز این اکسپنژن هایی که نصب شده و نهایتاً شما دیسکانکتور و ارت سویچ ها رو اینجا مشاهده میکنید که به نوعی اکسپنژن شده و دو تا بی رو اینجا اضافه کرده. ای حرف اول سطوح ولتاژ 132 کیلوولت بود و در پایین هم باس ترانسفر هست که عین همون هستش، فقط کوپلر رو در زمان مانور ما میتونیم بیایم و وصل کنیم و این باس رو هم برقدار بکنیم. قدرت مانور توی این پست به خوبی پست های دبل باس بار که آرش باس بارشون دبل هست و هر دوتا مین هستن همزمان هر دو برقدار هستن نیستش. توالی فازها رو هم اینجا مشخص کرده که آر و اس و تی، یعنی از سمت راست شما میتونید توالی فازها رو مشاهده بکنید. یک نکته‌ای که اینجا توی این نقشه، البته توی این صفحه نیست، این هست که این نقشه به صورتی هست که کد ارتفاعی که خود این GS داره در اینجا مشخص هست، 0 هست و کنترل رومش جالب هست که حدود 7 خورده متر هست که نقشش الان البته نیست، ولی از روی این کدهای ارتفاعی شما میتونید نسبت به سطح 0 ارتفاع این ساختمون یا GIS روم یا کنترل روم رو پیدا بکنید که عرض کردم که این GIS نصب شده GIS رومش و در زیرش گالری کابلش هست و که اینجا پلکانش مشخص هست و در بالای اون به ارتفاع حدود 7 متر ساختمان کنترل احداث شده و اون LVAC و DC و بقیه تجهیزات در همون ساختمون و در طبقه بالاتر به ارتفاع 7 متر قرار دارن. اگر به حالا این سیمبل ها هستن، نکته خاصی توش نیست. فقط یک نکته‌ای که اینجا میخوام عرض بکنم اینه که معمولا ما یک نقشه‌ای داریم توی پست‌های GIS که به خاطر اینکه ما تمام کمپارتمنت هامون فشارش یکسان نیست و فشارهای مختلفی رو داره. مثلا کلید که با Q0 اینجا مشخص هست، من یک بی رو توضیح میدم. مثلا اینجا که Q0 هست زون گازی G0 رو براش مشخص کرده. کمپارتمنت ارتباطی پایین دست کلید زون G91 هست و بالاترش به همین ترتیب، یا برای دیسکانکتوری که به باسبار وصل میشه زون G1 هست. فشارهای اینها مختلف هست و اینو خود سازنده مشخص میکنه و یک جدول داره. فرضاً برای این 132 کیلوولت به عنوان مثال برای کلید مثلا 6.5 بار فشار نامیش فرضاً هست و ولی برای دیسکانکتورها به عنوان مثال مثلا 5.5 بار هست و این فشار گازها میتونه متفاوت باشه. چیز دیگه ای که میخوام عرض بکنم این نمایی هست که اینجا در کنار این نقشه برای ما سازنده مشخص کرده.
3 تا نما رو مشخص کرده به عبارتی برای بیهای مختلف. اگر بی E03 تا E15 رو شما بخواید نماش رو ببینید، هم نقشه تک خطیش به عبارتی البته زونهای گازیش پایین بود و همین که در اینجا این نما به این صورت مشخص هست. اولا بالاش یک کرین داره، کرین 1.5 تونی هست یا 1500 کیلویی هست و این کیبل باکس هست. این کیبل باکس این بی های E3 تا E15 هستش. خدمت شما عرض کنم که بالای اولین تجهیزی که بعد از کیبل باکس توی GS نصب شده ترانس ولتاژ T5 هست. بعد از این 2 تا مسیر مشخص کرده در بالا که اینها ارتباطی بین 2 تا باسبار رو به ما نشون میدن. یعنی Q7 وصل میشه به باسبار پایینی که توی این شکل قبلی عرض کردم و Q1 هم به باسبار به عبارتی مین وصل میشه. Q7 به باسبار ترانسفر وصل میشه و Q1 به باسبار مین. این مسیر رو اگر دنبال بکنید، سرکاب خوب عرض کردم اینجایی که موز هست، بعد ترانس T5 نصب شده. بعد از اون در اینجا ما یک ارتباط داریم با باس ترانسفر، یه ارت سویچ Q8 اینجا داریم و یک ارت سویچ و یک دیسکانکتور Q9 داریم و ارت سویچ Q52. پس مسیر رو اگر تجسم بکنید یا روی کاغذ رسم بکنید، کاب میاد داخل، یه دونه ترانس اندازه‌گیری ولتاژ هست، بعد از اینجا یک ارتباط، یک انشاب به باس ترانسفر داریم، یک ارت سویچ، یک دیسکانکتور و یک ارت سویچ هم در اون سمت این دیسکانکتور وجود داره که ما بتونیم از این طریق هم باس رو ارت بکنیم و بتونیم این دیسکانکتور رو قطع یا وصل بکنیم، Q7 رو به باس ترانسفر وصل بشیم و بعدش Q0 هست که این محفظه عریض نشانگر کلید هست، Q0 هست و بالاتر از Q0 باز ما یک ارت سویچ داریم و یک دیسکانکتور خواهیم داشت. این Q1 که عرض کردم دیسکانکتوری است که به باس مین وصل میشه و Q51 هم ارت سویچی هست که از اون طریق هم میتونیم دو طرف کلید رو ارت بکنیم و هم باس رو چنانچه بخوایم، هرچند خود باس جداگانه خودش ارت سویچ داره، ولی Q51 سمت چپ کلید هست، به عبارتی در بالا اینجا نصب شده بالای Q0 و بعد از اون Q1 هست و بعد باس مین هست. از روی این نما خیلی راحت تر، یعنی برید داخل پست GIS، شاید شما سینگل لاین مثلا دم دستتون اگر به اون شکل باشه به صورت خطی متوجه نشید، ولی این نماها خیلی خیلی به ما کمک میکنه و به راحتی شما متوجه خواهید شد که ساختار نصب و کل تجهیزات به چه شکل هستن. این برای باس E3 تا E15 بود. برای باس E1 و E2 شکلش رو جداگونه اومده رسم کرده. تنها تفاوتی که E1 و E2 دارن این هست که شما بعد از سرکاب VT اینجا ندارید. حالا ملاحظات مربوطه‌ای بوده که در زمان طراحی انجام شده و اینجا VT وجود نداره، ولی بقیهش مشابه همون شکل بالا هست که خدمت شما توضیح دادم. و در پایین هم باس کوپلر هست که عرض کردم. باس کوپلر هم اینجا اگر دقت بفرمایید Q70 و Q10 دو تا دیسکانکتوری هستند که کوپلر رو به باس ترانسفر و به باس مین دارن وصل میکنن. بقیه تجهیزات هم پایین که کلید هست Q0 هست و طرفینش هم Q52 و Q51
این دوتا هم ارت سویچ های طرفین این کلید Q0 مربوط به باز کوپلر هستش. اینجا ابعاد رو هم مشاهده می‌فرمایید که تقریباً به عبارتی طول این باز کوپلر 3.6 یا 3.640 متر هست توی سطح 132 کیلوولت. و اگر برگردید به این سینگل لاینی که اینجا توضیح دادم خدمتتون، مشاهده می‌فرمایید که اینها بعد از این E03 تا E15 که اون نماش رو اولین نمایی بود که نشونتون دادم، همشون بعد از سرکابل در اینجا بعد از سرکابل یه دونه ترانس ولتاژ دارن و حالا T1 هم هست که CT هست که اونجا مشخص نکرده بود T1 رو، ولی این E1 و E01 و E02 بعد از سرکاب شما CT دارید ولی چیزی به اسم VT مشخص نیست. یه نکته دیگه هم که بعد نیست حالا توی این نقشه توضیح بدم این هست که قبلا هم فکر میکنم توی جلسات قبلی با عنوان سوال پرسیده بودم، این هست که ببینید این باسبار مین که در بالا هست و باسبار ترانسفر که در پایین هستش، وقتی که میخواد نصب بشه معمولا ما یه سری بریرها اینجا میذاریم و به صورت تیکه تیکه مجزا این رو نصب میکنیم و این زونهای کمپارتمنت های جداگانه‌ای براش وجود داره. فشار گاز یکسان هست، این هم هست، ولی دلیلش این هست که در زمانی که این فلنج ها احیانا مثلا نشتی داشته باشه شما لازم نباشه که این باسبار رو تماما بیارید پایین و تعمیرات لازم رو انجام بدید. همین تیکه‌ای که احیانا حالا نشتی هست یا آرکی زده شده یا هر نیاز تعمیراتی داره، همون تیکه‌ای که معیوب هست رو ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. و یک نکته خیلی خیلی مهم، چون صحبت هایپات بود، اگر دوست داشتید بیشتر راجع به هایپات بدونید حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. ضمن اینکه تا اینجا اگر ویدیو براتون مفید بوده، خواهشی که دارم حتما لایک کنید و نظرتون رو اعلام بکنید و به بهبود و توسعه این کانال کمک بکنید تا انشالله با قدرت بیشتری بتونیم ویدیوهای مفیدتری رو تهیه بکنیم و در خدمت شما عزیزان قرار بدیم. خب عرض می کردم که یه مسئله خیلی مهم این هست که شما وقتی که پست رو احداث کردید، نصبش کردید به صورت کامل، نیاز دارید که توی سطوح ولتاژ بالا نیاز دارید که یک تستی به نام تست هایپات انجام بدید. یک مسئله خیلی خیلی مهم این هست که یک اینجکشن ولتاژی باید توی این پست انجام بشه. غالبا به صورت تک فاز هست، یه دونه از فازها رو ما میایم برقدار میکنیم و این کل فرضاً باس یک رو برقدار میکنیم تا مسیرهای مختلف، حالا بر اساس اون سناریویی که میچینیم یا تستمن یا اون شرکت حالا پیمانکاری و نصاب تست و راه اندازی میاد و ارائه میکنه، مسیرها رو مشخص میکنه، استپ‌های مختلفی رو تعیین میکنه. یه مسئله خیلی خیلی مهمی که هست که من با یه نمونهش مواجه شدم و شاید کسی بهش توجه نکنه متاسفانه، این هست که اینجکشن ولتاژ باید طبق استاندارد انجام بشه و تنها کاری که حداقل کاری که شما باید انجام بدید این هست که غالبا به خاطر سرعت پروژه این کار رو انجام نمیدن. دیواره اون ساختمانی رو که مشخص کردم میان از یک سمت این رو باز میکنن و ولتاژ رو از مسیری که میخوان یک آداپتوری نصب میکنن و میان و تزریق میکنن. حالا محدودیت هایی توی این زمین و محوطه بیرونی هست که شما باید در زمان طراحی حتما حواستون به این قضیه باشه که فضای کافی برای
نصب تجهیزات ترانس ولتاژ خازنی تست هایپاد، برقگیرش و اون آداپتورش رو باید حتما مد نظر قرار بدید. اما مسئله بسیار بسیار مهم این هست که شما دارید یک ولتاژ با تکفاز ولی سطح ولتاژ بالاتر از ولتاژ فیس تو فیز تزریق میکنید. معمولا به این صورت هست، مثلا برای اون پست 400 کیلوولت بنابر فرمول هایی که توی استانداردی که عرض کردم، مثلا 550 کیلوولت دارید تزریق میکنید به این کمپارتمنت ها و مسیرهایی رو که دارید تست میکنید. اون 550 کیلوولت ولتاژ فاز به زمین هست، ولی 400 کیلوولتی که شما به عنوان ولتاژ نامی این پست میشناسید، اون 400 کیلوولت ولتاژ فیس تو فیس هست و رادیکال 3 برابر اون 550 رو شما باید لحاظ بکنید. به عبارتی دارید رادیکال 3 برابر 550 کیلوولت به عنوان ولتاژ حالا فیس تو فیس اگر در نظر بگیریم دارید تزریق میکنید و ولتاژ بسیار بالایی هست و ما با نام ولتاژ تست مخرب هم این رو میشناسیم، ولی یکی از تست‌های بسیار مهم هست. مسئله بسیار مهم اینجکشن ولتاژ هست که از چه نقاطی انجام بشه. فرضاً شما اگر مثلا مشاور باشید، مثلا میایید میگید از E1 اینجکشن ولتاژ انجام بده و از مثلا E12 به یک نسبتی این فواصل رو میاد تقسیم میکنید. مسئله البته خیلی بیشتر و پیچیده تر از این موضوع هست و استاندارد خاص خودش رو داره، اما چیزی که اتفاق میفته متاسفانه به دلیل اینکه حالا یا محدودیت زمین برای نصب این تجهیزات هست، فرضاً ما دسترسی داریم به این E06 فرضاً، ما نمیتونیم تجهیزات تست ولتاژ رو بیاریم روی E01 فرضاً اون آداپتور رو نصب کنیم، یا به خاطر سرعت انجام پروژه چون نصب این خودش زمان بر هست، این آداپتوری که وصل میشه به پست GIS میان معمولا از یک نقطه این تست رو انجام میدن. اتفاقی که به وجود میاد این هست که اون ولتاژ بالایی که قبلا عرض کردم که 550 کیلوولت فاز به زمین هست باعث میشه که تجهیزات نگهدارنده و عایقی که در داخل این کمپارتمنت های پست GIS هست که داره ولتاژ بهش تزریق میشه دائما تحت تنش عایقی باشن و به راحتی این تجهیزات عایقی آسیب خواهند دید و این بسیار مهم هست. به خاطر همین حتما مد نظرتون باشه که از یک نقطه تزریق ولتاژ انجام ندید. صحبتایی رو که عرض کردم بیشتر اطلاعات تجربی بود و شاید هیچ جا این مطالب گفته نشه، صرفاً جهت اطلاعات شما عزیزان بود، اگرچه GIS روم واقعا چیز خیلی پیچیده و خیلی زیادی نداره. یک نکته هم حالا همین الان یادم اومد حقیقتاً این هست که توی پست‌های GIS یک مسئله بسیار مهم فشار گازی هست که اینجا عرض کردم. زون‌های گازی، زون گازی مهمترینش زون گازی G0 مربوط به کلیت هست که بالاترین فشار رو داره، مربوط به کیبل باکس ها هست، فشار اختصاصی خودش رو داره اینجا این پایین که اینجا بخشی که دیسکانکتوری هست که به باسبار وصل میشه و به حضور شما عرض کنم فشار اینها رو خب خود سازنده میده. اما مسئله بسیار بسیار مهم در زمان نصب این هست که این فشار گاز خیلی خیلی مهم هست که دقیقاً طبق تیبل سازنده باشه. توی تیبل سازندگان معتبر مثل زیمنس، مثل حالا آلستوم قدیم یا GE امروز، چون آلستوم هم سهامش رو GE خریداری کرد چند سال پیش، مسئله مهم این هست که شما چند تا پارامتر اساسی رو باید توی این در نظر بگیرید. یکیش ارتفاع اون GIS یا
همین لولی که نسبت به سطح صفر عرض کردم این توی این نقشه ها مشخص بود، ارتفاعش نسبت به سطح دریا چقدر هست؟ چرا؟ چون شما دارید یک گازی رو تحت یک فشار مشخص اینجا تزریق میکنید. اون سازنده که نمیدونه فشار گاز برای شما فرضاً توی چه جایی توی دنیا بوده. اگر قرار باشه برای هر جایی بیاد یک نقشه تهیه بکنه یه مقدار سخت است. معمولاً عرض کردم سازندگان اسم و رسم دار این تیبل رو برای ارتفاعهای مختلف نسبت به سطح دریا مشخص کردن. این یک نکته. نکته بعدی دمایی هست که شما دارید گاز رو تزریق میکنید. این دما بسیار بسیار مهم هست، یعنی حتما باید دما رو بسنجید. اگر دما کمتر بود یا بیشتر بود، باز خود سازنده رفرنس در این ارتباط داره. البته بعضی از سازندگان چینی متاسفانه اصلا چنین تیبل هایی ندارن، حداقل سالهای پیش که من کار کردم باشون چنین چیزی رو نداشتن و خود ما در واقع محاسباتش رو انجام دادیم و یا از تیبل های مربوط به پروژه های دیگه استفاده کردیم. ولی باید این نسبت دمایی رو حتما در نظر بگیرید. این G0 G1 و بقیه زونهای گازی برای دمای معمولاً 25 درجه سانتیگراد هست. بعضی مواقع سیستم HVAC را نیفتاده هنوز به خاطر حالا پس و پیش شدن قسمت‌های مختلف پروژه و داخل این GIS روم شما وقتی که تشریف ببرید، اگر یک منطقه سردسیر باشید مثل تبریز، بسیار بسیار هوا سرد هست، یا یک منطقه جنوبی باشید مثل بندرعباس، مثل عسلویه یا حالا بوشهر یا اهواز، ممکنه این دما بسیار بالا باشه. این دما پارامتر بسیار مهمی هست. اگر قرار هست اون سوپروایزر فشار رو بر اساس دمای محیط بسنجه که دیگه 25 درجه نیست، شما حتما باید یقش رو اونجا بگیرید و مجبورش کنید بر اساس تیبل مشخصی که اومده و اون فشار رو در دمای مختلف تعیین کرده، اون میزان فشار رو به شما بده. دیگه اون موقع مثلا G0 بالفرض 6.5 بار نیست، ممکنه بنابر اون تغییرات دمای محیطی که هست این فشار رو شما مجبور باشید 2 بار حتی بیشتر کنید. چرا؟ چون تمام اینها نهایتاً با استفاده از سنسورهای اندازه‌گیری فشاری که اینجا هست و کانکشن هایی که دارن توی داخل خود تابلو LCC شما اومده و مشخص شده که بعداً حالا این تابلوهای LCC نماهای بیرونی و اون پنجره آلارم و تجهیزاتشون رو نشونتون میدم. ولی چیزی که عرض کردم این هست که اگر فرض کنید میخوام ایرادش رو بگم، فرض کنید الان دما مثلا حدود 40-41-2 درجه هست، شما اومدید گاز رو طبق فشاری که سازنده گفته ولی برای دمای 25 درجه هست این رو تزریق کردید. بعدن وقتی که میاید این پست رو میخواید راه اندازی کنید، فرض کنید دمای هوا خنک شده، در فصل زمستان هستید، ممکن هست که شما یا اوور پرشر داشته باشید یا لو پرشر و کنتاکت های اینها توی مسیر کلیدزنی کلید استفاده شده توی لاجیک اند اینترلاک، به هیچ وجه به شما اجازه وصل یا قطع نمیده و آلارم یا تریپ خواهید داشت. البته برای لاجیک وصل و قطع متفاوت هست که بحث مفصلی داره توی لاجیک اند اینترلاک. انشالله اگر فرصت شد و علاقه‌مند بودید حتما براتون این قسمت رو توضیح خواهم داد، ولی مسئله بسیار بسیار مهمی است، حتما بهش دقت بکنید. نکته آخری که اینجا لازم میدونم عرض بکنم این هست که شما توی این پست اگر نقشه کناری رو با هم دیگه دقت بکنیم، اینجا دقت بفرمایید که این همین پست هست. تابلوهای حالا اینترفیس، تابلوهای حالا PMS اینجا داره و سایر تابلوها
چه حفاظتی و کنترلی. ببینید اینجا RW داره، یعنی تابلو حفاظت و کنترل توأمن با هم هست. 2 تا تابلوی LCC دارن اینها، به خاطر اینکه مداراتش حالا خیلی گسترده بوده در 2 تابلو اینا رو جا دادن. و خدمت شما عرض کنم که وقتی که GIS رو اومدید و ساختمانش رو خواستید قبل از نصب بیاید و تجهیزات رو قبل از این که بخواید نصب بکنید و این تابلوها، حتما کف این GIS رو باید آنتی استاتیک کار بکنید که بعداً شما وقتی رله ها رو روی این تابلوها نصب کردید، بعداً اپراتور یا کسی که میاد تعمیر بکنه این بردها رو، حالا بماند اون سیفتی لازم رو برای آسیب ندیدن کارت های حالا تغذیه یا کارت های IORL ها همراهش هست و دقت میکنه، ولی احتمال داره که به خاطر الکتریسیته ساکن یا در زمانی که داره بهره برداری میشه، تصور کنید یک بی کل پست خاموش نیست، شما الکتریسیته ساکن دارید داخل این پست، یک بی رو فرض کنید روی تابلوش نفر میخواد کار بکنه، این الکتریسیته ساکن به راحتی میتونه باعث آسیب رسوندن به کارت رله های شما بشه یا مخاطرات دیگه ای رو به وجود بیاره. پس حتما باید کف این سالن آنتی استاتیک کار بشه و یک لایه رزین، بعد گرافیت، نوارهای مسی روش خوابونده میشه. یک بحث خیلی مفصل و جذابی این موضوع داره. بعد دوباره روش حالا رزین کار میشه و بعدن کل این نوارهای مسی که روی گرافیت خوابونده شدن از 2 طرف این GIS روم میان بیرون کنار دیوارها، یه تیکه میان بالا ارتفاع میگیرن از دیواره، در حقیقت دیوارهای جانبی، و تمام این نوارهای مسی به هم وصل میشن از طریق یک شمش. این شمش رو شما باید ببرید بعدن با حالا کابلی که برای رایزرها در نظر گرفتن توی محاسبات و کلکیولیشن ارتینگ به همون سایز، فرضاً کابل 150 میلیمتر مربع هست، باید اون شمش رو نهایتاً، شمشه باید حتما لوپ باشه، یعنی کاملا به هم پیوسته باشه این شمش. نوارهای مسی هم که عرض کردم بهش وصل شدن که توی کف GIS به صورت ارزی شما اینا رو خوابوندید و خود اون شمش هم باید بره به ارت پرایمری یا ارت اولیه‌ای که توی زیر این ساختمان GIS که گرادیان ولتاژ بسیار بالایی داره، معمولا یک قفس فاراده‌ای میایم و احداث میکنیم، باید بره به اون شبکه پرایمری حتما وصل بشه. اینم نکته آخر بود. امیدوارم که این نکات براتون مفید واقع شده باشه. این دوره و مطالبی که عرض میکنم به هیچ وجه در هیچ جای دیگه شما مشاهده نخواهید کرد و اگر چنین دوره‌ای رو بخوایم به صورت قیمت گذاری بشه، قطعا قیمت خیلی بالایی داره، میتونید تو اینترنت سرچ بکنید. اگر دوستانی این اطلاعات براشون مفید بوده، حداقل کاری که ازشون میخوایم این هست که ویدیوها رو حتما لایک کنن و توی شبکه‌های اجتماعی دیگه اینها رو منتشر کنن. اگر هم علاقه‌مند بودید که برای توسعه این پلتفرم و گسترش آموزش‌های کاربردی و مفیدی که مد نظرمون هست و نکاتی که از این دست عرض می‌کنم، میتونید از لینکی که توی توضیحات هست حمایت مالی خودتون رو اگر علاقه‌مند بودید داشته باشید از کانال تسلا تا انشالله بتونیم پرقدرت‌تر این راه رو ادامه بدیم با کمک شما دوستان عزیز و مهندسین نازنین. هر جا هستید در پناه خداوند سبز و مانا باشید تا جلسه بعدی.